La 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 عزیزم لا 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 مثل بچه مرده ها گریه کنی، میخوام از رباب و دخترش بگم این دفعه مصیبت رقیه رو میخوام از زبون مادرش بگم. دخترم مثل علی اصغر برات مادری کردم، رفتی و چادر خاکی تو رو سری کردم، چادر خاکی تو رو سری کردم. تیر سه شعبه بود از گلو بزرگتر، از صورت تو دست عدو بزرگتر. الهی که برا تو